در جمهوری بلاروس واسیل پارفینکو یکی از فعالان مخالفان دولت را برای رعایت نکردن مقررات اوف به 1 سال زندان نظام شدید محکوم کردند. پارفینکو را سال 2011 برای شرکت در تظاهرات مخالفان دولت به 4 سال زندان محکوم کردند. الکساندر لوکاشنکو رئیس جمهوری بلاروس او را بعداً عفو کرد، ولی به شرط تکرار نکردن چنین فعالیت تحت نظارت پلیس قرار داشت. در اوکراین گروهی از فعالان مخالفان دولت در نزد دادستانی کل در شهر کیف تظاهرات کردند. آنها می‌خواهند مقامات انتظامی تظاهرگرانی را آزاد کنند که در روز 1 دکمبر در جریان اعتراضهای طرفداران همایش اوکراین با اتحادیه اروپا در شهر کیف بازداشت شدند. ماموران پلیس روسیه چند نفر از فعالان مخالفان دولت را در نزد بینای پارلمان در شهر مسکو دستگیر کردند. مخالفان دولت طلب داشتند حکومت آنهایی را عفو کند که با گناه به هم زدن ترتیبات جمعیتی در جریان تظاهرات ضد حکومتی مهم سال 2012 به زندان انداخته شدند. در شهر اوش قرقیزستان صدها نفر در میدان مرکزی شهر جمع آمده و علیه برکناری میلیس میرزا احمدوف رئیس این شهر اعتراض کردند. میرزا احمدوف را که از شریکان قرمانبک باقیف رئیس جمهوری برکنار شده قرقیزستان بود، روز شنبه از مقامش گرفتند. حکومت قرقیزستان بارها خواسته است که میرزا احمدوف را از مقامش برکنار کند، اما ساکنان اوش با تظاهرات گسترده مانع برکناری رئیس شهرشان می شدند.